سالها پس از آنکه جهان باور کرده بود عصر جنگنده‌های رهگیر سنتی رو به پایان است، یک خبر تکان دهنده در رسانه‌های بین‌المللی پیچید. ایران اعلام کرد که با همکاری محدود علمی با برخی کشورها و اتکا به فناوری بومی خود به نسخه‌ای ویژه از جنگنده آینده‌نگر روسی مرسوم به میگ 41 دست یافته و آن را در نیروی هوافضای خود عملیاتی کرده است. این پروژه که در سکوت رسانه‌ای و تحت رمز سایه سپهر دنبال شده بود، طبق ادعای منابع نزدیک به برنامه نه تنها یک ارتقای ساده نبود، بلکه باز تعریف مفهوم رهگیری در قرن 21 محسوب می‌شد. 15 سال گذشت و بسیاری تصور نمی کردند ایران بتواند نه تنها سامانه‌های موجود را ارتقا دهد، بلکه وارد حوزه‌ای شود که تنها چند ابرقدرت هوایی جهان توان حضور در آن را دارند. رهگیری هایپرسونیک، جنگ الکترونیک تطبیقی و عملیات‌های فراسایه‌ای. ماجرای این ظهور اما از جای آغاز شد که کمتر کسی انتظار داشت. از جلسات کم صدا و محرمانه ستاد توسعه هوافضا در اوایل دهه 1400 شمسی، زمانی که ایران فهمید تسلط بر آسمان فقط با هواگردهای نسل 4.5 ممکن نیست و آینده میدان نبرد متعلق به سرعت، آگاهی محیطی و پنهانکاری فعال است. گفته میشد که بدنه میگ 41 ایرانی از ترکیب آلیاژهای سبک نانو ساختار و پوشش‌های ابرجاذب امواج راداری ساخته شده، به طوری که سطح مقطع راداری آن حتی از برخی جنگنده‌های نسل پنجم هم کمتر است. اما چیزی که موجب حیرت تحلیلگران شد، موتور هیبریدی رمجت توربوفن بود که توان یک جنگنده فراتر از سرعت 5 ماخ را فراهم می‌کرد. سرعتی که ورود به حوزه هایپرسونیک را ممکن می ساخت و رهگیری اهداف فضایی مانند پهپادهای ارتفاع بالا و حتی برخی ماهواره‌های مدار پایین را در دستور کار قرار می داد. شایعات می گفت این موتور با استفاده از سیستم سوخت چند مرحله‌ای و فشار ورودی پردازش شده قادر بود بدون نیاز به پرتاب چندگانه بوستر از حالت برخاست کوتاه در باندهای نظامی ایران تا سرعت‌های نزدیک به خروج جو اوج بگیرد. در کابین این جنگنده که بسیاری آن را بیش از یک هواپیما و کمتر از یک فضاپیما می‌دانستند، نمایشگرهای فراواقعی با فناوری لیزری نصب شده بود که اطلاعات را نه فقط روی شیشه بلکه به شکل سه‌بعدی در میدان دید خلبان محاسبه می کردند. از سیستم هوش مصنوعی همراه نیز صحبت‌هایی به میان آمده بود، یک همپرواز دیجیتال که نه تنها مسیر و تاکتیک‌ها را پیشنهاد می‌داد، بلکه در صورت شرایط بحرانی کنترل کامل پرنده را به دست می‌گرفت و عملیات بازگشت اضطراری را اجرا می‌کرد. توان جنگی میگ 41 ایرانی فراتر از هر رهگیری متعارف تعریف میشد. موشک‌های هایپرسونیک کلاس صیاد سپهر با برد فرضی 2000 کیلومتر، توان اصابت از فراجو، هدایت رادار کوانتومی و پیشران سوخت جامد هوشمند، امکان انهدام اهداف را قبل از ورود آن به فضای کشور فراهم می‌کردند. همچنین دو نوع سلاح عجیب در این برنامه توصیف شده بود: یک لیزر دفاعی برای مقابله با موشک‌ها و پهپادهای حمله کننده و یک سامانه جنگ سایبری الکترونیکی که می‌توانست سامانه‌های دشمن را در شعاع مشخصی از دسترس خارج کند. این فناوری به ادعای منابع تخیلی با الگوریتم‌های تغییر فرکانس و استفاده از امواج کوتاه پهنای جهت‌دار نه تنها اختلال ایجاد می‌کرد، بلکه از طریق نفوذ لحظه‌ای داده‌های هدف را مختل و ساختار فرماندهی را دچار شکست تاکتیکی می ساخت. داستان زمانی آغاز شد که در یک شب آرام پاییزی رادارهای هشدار سریع نیروی هوافضای ایران ورود یک پرنده ناشناس را از سمت جنوب شناسایی کردند. شیئی کوچک اما بسیار سریع در حال عبور از ارتفاع بالا و نزدیک شدن به منطقه حساس اقتصادی ایران بود. هواگردی که مشخصات پروازی آن نه شبیه پهپادها بود و نه شبیه هواپیماهای معمول.
مرکز فرماندهی دستور آماده باش صادر کرد و برای اولین بار سایه سپر، نام رمزی میگ 41 ایرانی، از پناهگاه زیرزمینی خود خارج شد. موتورهایش بدون صدای شدید روشن شدند. نور آبی کمرنگی از منافذ خروجی پسسوز پدیدار شد و بدنش همچون یک شبح تاریک از باند بلند شد. دقایقی بعد در سکوت مطلق رادیویی، رهگیر ایرانی ابتدا وارد ارتفاع 60,000 پایی و سپس با فعال کردن مرحله رمجت به سرعتی فراتر از 4 ماخ رسید. اطلاعات پردازش شده روی نمایشگر سه‌بعدی ظاهر شد. هدف در حال اجرای مانورهای نامتعارف بود. سیستم هوش مصنوعی هشدار داد که این پرنده مجهز به پوشش پنهانکار و شاید یک سیستم ناوبری کوانتومی است، شاید یک سامانه شناسایی آزمایشی خارجی که قصد واکنش سنجی دفاع هوایی ایران را داشت. توازن اطلاعات پرنده ها با مرکز خلبان فرمان قفل راداری چند تیفی داد، اما رادار فعال نشد. در عوض سیستم تحلیل الکترومغناطیس و میدان مغناطیسی زمین هدف را تشکیل داد. تکنیکی که گفته میشد ایران پس از سالها مطالعه در حوزه حسگرهای کوانتومی توسعه داده است. سایه سپر در ارتفاع بالا رول کوتاهی زد و به زاویه رهگیری مستقیم وارد شد. در فاصله کمتر از 20 کیلومتر جنگنده ایرانی با استفاده از پالس های لیزری رمزگذاری شده پیام اخطار استاندارد دفاع هوایی ارسال کرد. هیچ پاسخی ثبت نشد، اما زاویه حرکت هدف تغییر کرد و مسیر خروج را پیش گرفت و بنا به گزارش تخیلی این مأموریت ظرف 45 ثانیه از مرز هوایی دور شد. در تمام این مدت هیچ سامانه خارجی حتی نتوانست حضور جنگنده ایرانی را تشخیص دهد. بازگشت جنگنده اما یکی از نقاط جذاب این روایت است. سیستم فرود مغناطیسی واکنشی فعال شد تا در سرعت بالا سطح تماس با باند را به حداقل برساند. بدنه در سایه سکوت غبار بسیار ریزی را به جا گذاشت و در آشیانه زیرزمینی نشست. کارکنان فنی با لباسهای نانوفیلتر نزدیک شدند، پوشش بدنه را بررسی کردند و سیستم ثبت داده ها از حسگرهای حرارتی پوسته را انتقال دادند. فردای آن روز رسانه‌های خارجی گزارش ورود ناشناس به جنوب ایران را تکذیب کردند، اما تحلیلگران نظامی در تالارهای تخصصی از ظهور یک عامل جدید سخن گفتند. برخی گفتند این داستان اغراق است، بعضیها گفتند اگر حتی نیمی از آن صحت داشته باشد موازنه قدرت در منطقه وارد مرحله جدیدی شده. اما حقیقت هرچه بود یک پیام مهم داشت. عصر جدیدی از نبردهای هوافضا آغاز شده، جایی که نه تنها سرعت حرف اول را میزند بلکه هوش مصنوعی، پنهانکاری کوانتومی و نبرد الکترونیکی آینده میدان را تعیین می‌کنند و در گوشه از این معادلات پیچیده ایران تصمیم گرفته سهم خود را حتی در تخیل و تحلیل راهبردی تثبیت کند. با جنگنده‌ای که شاید هنوز در دنیای واقعی معرفی نشده اما در ذهن تحلیلگران به عنوان سایه‌ای در آسمان و فضا حضور خود را اثبات کرده است. داستان میگ 41 ایرانی فقط درباره یک جنگنده نیست، درباره تغییر نگرش است، از وابستگی به تکنولوژی خارجی تا تلاش برای ساخت آینده‌ای مستقل در حوزه‌ای که هیچ خطایی پذیرفته نیست. شاید سالها بعد اسناد رسمی این پروژه منتشر شود یا شاید همچنان در تاریکی باقی بماند، ولی برای اکنون تنها چیزی که باقی مانده تصویری است از یک هواگرد سایه‌ای که در سکوت آسمان را می‌شکافد و پیامی روشن با خود دارد. آسمان آینده دیگر مانند گذشته ساده نخواهد بود. این روایت برای عاشقان دانستنی‌های نظامی و کسانی که علاقه دارند مرز بین واقعیت و فناوری‌های آینده را لمس کنند. فقط یک داستان نیست، دریچه‌ای است که نشان می‌دهد اگر کشورها جسارت ورود به فناوری‌های پیشرو را داشته باشند، حتی ناممکن‌ها هم روزی ممکن می‌شوند.
اگر به هر نوع ویدیوهای دانستنی نظامی علاقه‌مند هستید توی کامنت ها بنویسید تا براتون منتشر کنیم. با تشکر از همراهی شما.